با درود. در این ویدیو قصد دارم ارزونترین تستر بکلایت رو درست کنم. من نمونه این تستر رو نه تو بازار، نه تو یوتیوب و نه هیچ جای دیگه ندیدم. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید. اول از همه مداری که مد نظرم هست رو طراحی میکنم و روی فیبر چاپش میکنم. بعد از این برد رو داخل اسید میندازم. بعد از اینکه مدارمون آماده شد، قسمت مسی رو سنباده میزنم و بعد مدار رو با چسب دو طرفه روی میز میچسبونم. از اونجایی که قراره از قطعات SMD استفاده کنم، پس تمام قسمت‌های مس رو لحیم میزنم و بعد تک تک قطعات رو سر جاشون لحیم میکنم. تا من قطعات رو لحیم میکنم، اگه هنوز سابسکرایب نکردی حتما سابسکرایب کن. این مداری که دارم روش کار میکنم کوچیکتر از یک بند انگشته. بعد از لحیمکاری قطعات، برد رو روی جاباتری لحیم میکنم. از اونجایی که این مدار رو برای ولتاژ 1.5 ولت طراحی کردم، پس اون رو روی جاباتری 1.5 ولت لحیم میکنم و از اونجایی که جاباتری 1.5 ولتی نداشتم، یک چیزی شبیه به اون رو ساختم. بعد از این یک پراب قرمز به خروجی مدار لحیم میکنم و بعد اون رو پشت جاباتری میچسبونم و پراب منفی رو به ترمینال منفی باتری لحیم میکنم. الان تقریبا شکل ظاهری شده شبیه مولتی متر. حالا موقع تست کردن مداره. یه لامپ LED میارم تا LED‌هاش رو تست کنم. میبینید با یک مدار 1.5 ولتی خیلی ساده میشه 8 تا LED 12 ولتی رو روشن کرد. مدار و PCB این پروژه رو هم در آخر این ویدیو و هم داخل دیسکریپشن واسهتون گذاشتم. ممنون که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. اگر از این نوع ویدیو خوشتون میاد حتما کانال رو سابسکرایب کنید و اگر هنوز ویدیو رو لایک نکردید حتما لایک کنید و اگر نظر یا پیشنهادی داشتید حتما اون رو کامنت کنید. خب همونطور که میبینید ولتاژ ورودی این مدار 1.5 ولت است که البته این مدار با 7 ولت هم روشن میشه. قسمت خروجی که پراپ رو بهش متصل کردم در واقع دو سر LEDه که میشه کلکتور Q2 و امیتر Q2. مقدار مقاومت R1 بسته به ولتاژ ورودی متغیر هست و اگر میخواید ولتاژ ورودی رو بیشتر کنید باید مقاومت رو هم افزایش بدید. تا ویدیویی بعد، بدرود.